وإذ قلتم يا موسى لن نؤمن لك حتى نرى الله جهرة فأخذتكم الصاعقة وأنتم تنظرون ثم بعثناكم من بعدكم موتكم لعلكم تشكرون صلوات अगर गोयम सिफातत शाय नासिर नमीदानम से खालात शाय नासिर अगर गोयम की मर्दी कार बुदी रिजून az मर्द कारी शाय नासिर zayirani adi darbar शान شدايم قال مقامات شاع نسير زي قدام شريعة مكيم قال شدا باغ جلال يا شاع نسير بريد آباد بنده نفردو کی بیعت روزگارات شاع نسیر صلوات بسم الله الرحمن الرحيم إن الذين يبايعونك إنما يبايعون الله يد الله فوق أيديهم ومن نكث فإنما ينكث على نفسه ومن أوفى بما أخذ عليه الله فسيؤتيه أجرا عظيما صلوات يكروز بخندم زي قرآن آيات بيات كي زد بقرآن گفتکی بود دست ملازبر ان قوم کی در زیر شجار بیعت کردند چون جعفر و مقداد و چو سلمان و چو بوذر گفتن که کنون آن شجر و دست چکون است آن دست کجا جویم و آن بیعت و وزر گفتند که آن چون شجر ماندون آن دست کان جمع پراکنده شد آن دست مستر آنها همه یاران رسولند و بهشتی مخصوص بدان بیعت و از خلق مخیر گفتم که به قرآن در پیداست که آمد بشیر و نذیر است و سراج است منور در قاید کشتن بدخن کافر او را روشن کند شهیدی بر کامی کافر صلوات بسم الله الرحمن الرحيم والذين آمنوا بالله ورسوله أولئك هم الصديقون وشهداء عند ربهم لهم أجرهم ونورهم صلوات اللهم صل على محمد وآل محمد بسم الله الرحمن الرحيم إن الله اصطفى آدم ونوحا وآل إبراهيم وآل عمران العالمين ذرية بعضها من بعض والله السميع العليم اللهم صل على محمد وآل محمد بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها النبي إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا
مبشرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. صلوا اللهم صل على محمد بكلام شرع خدا فخانما بسم الله ابتدائي سخن أسر خدا بسم الله أول مؤمن صادق بقال مده علي بعد ذان مده حسين است رواه بسم الله زين العباد است ذكر باقر و جعفر شهیدین و اسماعیل بوده دیما بسم الله همچنین قدم حاضر شده نور قدیم به لباسی به جهان جلوان بسم الله این خما نور قدیم است کی جوان پرتوی او شاد کریم صاحب عصر است شیما بسم الله از ولایش به دلی خیش برافروز چراغ وقت آن است کی کند یاری ما بسم الله صلوات اللهم صل على محمد وآل محمد ای چراغ دل ارباب طریق ای کشاینده ابواب طریق رهنمایی رہی تحقیقت ہوئی اندرین عصر بے اصحاب طریق ای چراغی دلی حیران طریق از تو آراسته میدان طریق اج تاثیر مسیحان فساز فیض بخشندہ به پیران طریق این چراغ هستی که زید بی تو داد بیر خاصان و محبان طریق هست رخصت کی در آیم به نظر پیش ارباب ارکان طریق صلوات اللهم صل على محمد وآل محمد من چرا از نور شب مصطفی دیم روی دل در کعبه اخل صفا وردیم هر کسی آرد مطایی خیشتن در کوی دوست ما چرا غزه بغیر مردان خدا وردیم صلوات اللهم صل على محمد وآل محمد ای عاشق صاحب نظر در دعوتی ناصر دران ای مومنی صافی گوهر در دعوتی ناصر دران تا کئی پریشان می روی مجبول و نادان می روی بی امر و فرمان می روی در دعوتی ناصر دران مجنون مرا غافل میان هوشیار شوق و امید میان برخیز ای مرد خدا در دعوتی ناصر دران او رحمت مستنصر است او جد مستنصر است او نصرت مستنصر است در دعوتی ناصر دران گر ناصری کردی یقین نصرت بریت شاهدی گردی مدیان راه مبین در دعوتی ناصر دران اصرار علم من لدن ادنا نظم و نصرش گوش کن بشنو ز جان باز سخن در دعوتی ناصر دران صلوات اللهم صل على محمد وآل محمد خوش رحمتی است یاران صلوات بر محمد گویم از دل و جان صلوات بر محمد اللهم صل على محمد وآل محمد صدر صفا محمد دریای جود و رحمت محمود نام احمد صلوات
بر محمد اللهم صل على محمد وآل محمد सलवात अगर भी कोई यादी हराज जोई घर तुझ खाइले हुई है सलवात बर मोहम्मद اللهم صل على محمد कायम मकाम नामा खल्क जहान गुलामा धर्म कबूल मकाम सलवात बर मोहम्मद اللهم صل على आमद से खिताबत बुर्दन से जोम खबर जिब्रील दर रिकाबा सलवात बर मोहम्मद اللهم صل على अर्शी बरी मुकामत हमीद हद सलामत फिरदौस शुद बिनामत सलवात बर मोहम्मद اللهم صل على در آسمان پیریشتا مورد به جان سریشتا در عرش عقل نلیشتا صلوات بر محمد